یه آقایی تو بازار تهران با رفیقش رفته بود مسجد برای نماز ظهر که خوندن، هنوز عصر که تموم شد، هنوز تعقیبات نمازو نخونده و تسبیحات از زهرا و هیچی. اون رفیقش بلند شد، فوری بعد از نماز بلند شد. این کناریش گفت بابا بادکم بدون دنباله بالا نمیره، یه دنباله‌ای باید داشته باشه نمازت، یه تعقیباتی، یه تسبیحات از زهرا، یه چیزی بگو. اون رفیقش گفت بابا مگه کار و کاسبی اجازه میده؟ من الان باید برم مغازه رو کرکرشو بکشم بالا، مگه وقت داریم برای این چیزا؟ او گفتش که ببین ما این کارا رو نمی‌کنیم، وقت برای هیچی نداریم، وقتمون بی برکت، زندگیمون بی برکت. اگه این کارا رو بکنیم برکت هم پیدا می‌کنیم. ما چون نه تسبیحات از زهرا میگیم، نه تعقیبات میخونیم، نه قرآن میخونیم، نه کاری میکنیم، بی برکتی. تو فکر نکن که اگر اینجوری پشت سر نماز بلافاصله دویدی رفتی مثلا خیلی وقتت زیادتر میشه. نه خیر، وقتت بی برکته. ولی اگه برای خدا وقت بگذاری، برای قرآن وقت بگذاری، من نمیخوام بگم حالا دائم، نه افراط و تفریط رو نمیخوام بگم، ولی به اون مقداری که یه مؤمن باید ارتباط داشته باشه، همین باعث برکت وقتت میشه، به کارهای دیگه هم میرسی، باعث برکت زندگی و مالت هم میشه.